این دفعه میخوام یه ذره ترکیبامو عوض کنم. ماست یونانی حالا یا ماستی که پروتئین داره، ماست کوکناته. یه قاشق هم از این میریزیم. سعی میکنم میکس کنم. بلوبری اد میکنم و کوکنات هم اینطوری کات میکنم که بیاد زیر دندون قریچ قروچ کنه. و در آخر این گرانولا پروتئینیه که معمولا نه زیاد، فقط به اندازه یه ذره کرانچ بگیره. هم از بول زیبای ما.